پسر، اینجا دیگه زندگیت بدجوری پیچیده تو هم. انگار یه مشکل رو که حل میکنی مشکل بعدی سری میزنه بیرون. با کلی بدبختی و سختی از شر خواستگار سنم خلاص شدیم. بعد هنوز هیچی نشده، بابات داره دنبال یکی دیگه میگرده. عجبا. عالیه. حرفمو باور میکنی که اگه بهت بگم دیگه به هیچ عنوان نمیتونم فکر کنم. بین زهرا و سنم، بین این دو نفر گیر افتادم. سعید، قبل از اینکه اوضاع از اینم خرابتر شه، از این اتفاقا یه درس اساسی بگیر. منو باش که فکر میکردم تو راه حل بهتری داری برای مشکلاتم که اومدم پیشت، ولی انگار نه انگار. خب چی بگم آخه، راه دیگه ای برات نمونده. باید جلوی همه اعتراف کنی که سنم زنته. جوابم همونیه که قبلا گفتم. نمیتونم جلوی بابام بایستم و این حرفا رو بزنم. ببین سعید، وسیم خیلی پسر خوبی بود که رازتو نگه داشت و تقصیر رو گردن گرفت. اگه بقیه خواستگارا باهات راه نیان، اون وقت چی؟ میخوای چی کار کنی؟ ها؟ من اومدم پیش تو که یه راهی جلوی پام بذاری، حداقل کمکم بکنی، ولی هیچ کاری از تو هم بر نمیاد. باشه آروم باش، هرس نخور. بفرمایین داخل. بشینین لطفاً. چای میل دارین؟ نه ممنون. ببینم کجا رفته بودین؟ خیلی سعی کردم باهاتون تماس بگیرم اما موفق نشدم. بعد فهمیدم که از مسجد رفتین بیرون. مجبور شدم بابت مسئله‌ای که برای کمیته پیش اومده بود برم. بعدم منو از اونجا بیرون کردن. عجب، خدا کمکتون کنه. داشتم فکر میکردم که آیا سند ازدواج سعید پیش شما؟ بله، اومدم همینا رو بهتون بدم. بفرمایید. متشکرم. اینا هنوز ثبت نشدن؟ قربان، وقتی منو از کمیته بیرون کردن دستم بسته شد. به همین خاطره که نمیتونم ثبتش کنم. خودتون میتونید انجامش بدید. کاری نداره. خودتون برید اداره ثبت احوال. همین نزدیکتونه. اداره ثبت احوال کاراشو براتون توی 10 دقیقه انجام میده. اگه من برم اونجا مشکلی پیش نمیاد؟ نه، خیالتون راحت، اصلا مشکلی پیش نمیاد. بسیار خوب. خیلی ازتون ممنونم. نیازی نیست تشکر کنید. وظیفه‌م بود. خب دیگه، با اجازه من باید برم. خیر پیش. در امان خدا. خدا حفظت کنه. برادر اخلاق، میدونم که شما بزرگتر این خانواده این. هر کاری که تا حالا کردین برای خیر و صلاح ما بوده، ولی شما مرتکب اشتباه شدید. یه اشتباه بزرگ. مهم نیست چقدر باهوشید یا با تجربه، ولی در آخر شما هم انسانین و انسانم جایز الخطاست. اینو خدا گفته، نه من.